با سلام و درود فراوان. درس 3 رو شروع میکنیم که در واقع درس 9 هستش، چون هر بلاک و هر بخشی 3 تا درس هستش. خب پروپوزه این سختی. پروپوزه یعنی پیشنهاد بدیم. اوکی. این سختی یعنی بیرون رفتن. اوکی. خب میخواد که مثلا چجوری میتونیم پیشنهاد بدیم به یه دوستی، به یه دختری، به یه پسری که مثلا با هم بریم بیرون یه برنامه رو بچینیم. اوکی. یه سختی یه جور مثل اون برنامه‌ای هست که ما تو فارسی میگیم یه برنامه بچینیم فلان، مثلا بریم سینما. اوکی. حالا ببینیم یه فایل صوتی هم هست، اینا رو هم گوش بدیم ببینیم چجوری میتونیم تو این زمینه زبان فرانسه حرف بزنیم. خب vrai ou faux یعنی درسته یا غلط. écoutez les deux conversations et répondez. این دو تا به اصطلاح کنورساسیون یا مکالمه رو گوش بدیم و بعد جواب بدیم که هر کدوم از این موارد زیر آیا درست یا غلط. بریم فایل صوتی رو با هم گوش بدیم ببینیم که این افراد چی دارن با هم دیگه میگن. 1. Allô, Tania? Ah, c'est toi, François? Ouais. Qu'est-ce que tu fais vendredi? Tu veux sortir? Ah non, vendredi, je ne peux pas. Je vais à une soirée salsa. Et ce week-end, je ne suis pas à Toulouse, je pars faire du bateau. Alors, jeudi? Jeudi... Oui, ça me va. On peut aller en boîte? Au Rythmo? En boîte, non. Pourquoi pas un bon film? Ok, on va au ciné, si tu veux. Bon, on se retrouve jeudi à 7h, place Plumereau, et on choisit le film. 7 heures, d'accord. Alors à jeudi. Salut! Salut, François. 2. Allô Tania? C'est Chloé. Chloé, comment tu vas? Bien. Dis-moi, tu es libre mercredi ou jeudi? Une soirée karaoké avec les copines, ça te dit? Jeudi, c'est impossible pour moi, je ne suis pas libre. Alors mercredi? Ok pour mercredi, on se retrouve où? Au Baratin. Tu sais, le petit bar sympa. Oui, je connais. Alors, assis pour prendre un verre. Et après, on va au resto chinois. Le karaoké commence à 10h. J'arrive à 8 heures, je dois passer chez ma mère avant. C'est pas grave. On t'attend. Salut! خب این مکالمه میخوره طولانی شد. خب بیایم توضیح بدیم که هر کدوم از چی میگه. الو کما الو. ببینید تو زبان فارسی هم که ما میگیم الو پشت تلفن، الو کلمه فرانسه است. الو تانیا، میگه الو تانیا، سه توا یعنی تویی. اوکی. این پرونون تونیک هستش. فرانسوا میگه فرانسوا تویی. اینجوری میخوام بگیم بعد از پرونون تونیک استفاده کنیم بعد سه. وی آره. کسکه یعنی چه چیزی. کسکه تو فه تو انجام میدی. این فعل فعل هستش. واندردی یعنی جمعه چی کار میکنی. اوکی. تو veux sortir. تو veux sortir یعنی میخوای sortir بریم بیرون. sortir برای go out. نو نه واندردی جمعه. je ne peux pas. je ne peux pas یعنی نمیتونم. نکن je veux یعنی میخوام. je peux یعنی میتونم. پس این میشه je ne peux pas یعنی نمیتونم. je vais à une soirée salsa یعنی من میرم یا قراره برم به یه مهمونی سالسا، به یه جشنی است که مربوط به رقص سالسا هستش. استو ویکند و این آخر هفته ژان سوی پا تولوز. من تولوز نیستم. یعنی تولوز اسم شهره. اوکی. میگم من امروز مثلا تو این شهر نیستم. ژ پار فر دو باتو. پار یعنی عازم میشم، میرم. اوکی. فر دو باتو. باتو یعنی قایق، یعنی میرم که قایق سواری کنم. الو ژودی. الو یعنی خب. ژودی یعنی پنجشنبه. میگه پنجشنبه چی؟ این واندردی یعنی جمعه. ژودی هم یعنی پنجشنبه. ژودی وی سم و. وقتی میگه سم و تحت لفظ میشه به اصطلاح فعل رفتن هسته. رفتن برای منه. ولی وقتی میگه سم و یعنی واسه من خوبه، واسه من جور در میاد. اوکی. مثلا میگه ست و یعنی واسه تو خوبه، واسه جور در میاد، واسه تو اوکیه. اوکی. On peut aller en boîte au rythme یعنی میتونیم بریم به یک کلاب در ریتمو. اوکی. و اون در مورد ضمیر اون که اینجا به معنی ما هستش من بعدا براتون کاملا توضیح میدم که اصلا به چه درد میخوره. اوکی. مثل سوم شخص میمونه در موقع از نظر فعلایی که صرف میشه. اون پر نگاه کنید فعل پوواق هم ببینید چی داره صرف میشه. او ریتمو. اوکی.
اینجا به معنی ما هست، معنی ما هست، معنی آنها هست. اوکی. en boîte no یعنی کلاب نه. pourquoi pas یعنی why not یعنی چرا که نه. چرا un bon film چرا یه فیلم خوب نه. اوکی. on va au ciné سینه مخفف سینما هستش. اوکی. پس میریم به کجا؟ به سینما. si tu veux si یعنی اگر. si tu veux اگر تو بخوای میریم سینما. on se retrouve jeudi se retrouve یعنی همدیگر رو پیدا میکنیم، همدیگر رو میبینیم، همدیگر رو ملاقات میکنیم. se retrouve. اوکی. on se retrouve یعنی همدیگر رو پیدا میکنیم jeudi پنجشنبه à 7h ساعت 7 place Plumereau میدون پلومرو. et on choisit le film on choisit یعنی انتخاب میکنیم فیلم، اونجا فیلم رو ببینیم. وقتی سوالیه و اون استفاده کردیم داریم پیشنهاد میدیم. مثلا میگه پس میخوای ساعت 7 روز پنجشنبه همدیگر رو ببینیم و فیلم رو انتخاب بکنیم. اون choisit le film. اوکی. پس چون سوالیه به این معنی هستش، یعنی داریم پیشنهاد میدیم، داریم سوال میکنیم. 7h ساعت 7 d'accord یعنی باشه. اوکی. alors خب از jeudi تا پنجشنبه salut تا پنجشنبه خداحافظ. salut فرانسوا خداحافظ فرانسوا. بس salut هم به معنی سلام هم به معنی خداحافظ. حالا بریم مکالمه 2. الو تانیا c'est Chloé من کلوئیم. کلوئیه. اوکی. کلوئه. comment tu vas یعنی حالت چطوره؟ bien خوب. dis-moi یعنی به هم بگو. tu es libre mercredi ou jeudi tu es libre یعنی آزادی mercredi ou jeudi یعنی چهارشنبه یا پنجشنبه آزادی. این soirée karaoké یه مهمونی کاراوکه که توش مثلا میخونن، آواز میخونن. avec les copines مؤنث. copain معنی دوسته، دوستی که مؤنثه. اوکی. یعنی مثلا حتی به معنی دوست دختر هم استفاده میشه. میگه همراه دخترها میخوام بریم این مهمونی. ساتودی همونجوری گفتم سموا یا ساتودی اینا تحت لفظ یعنی بهت میگه، ولی در واقع یعنی ساتودی یعنی واسه جور در میاد، واسه خوبه، واسه مناسبه. اوکی. یا میتونیم بگی ساتوا هم به معنی هم برای رفتن میتونه استفاده بکنیم، هم دی که مال دیغ هستش معنی گفتن. هر دو رو میتونیم استفاده بکنیم. پس میخوام بگیم برنامه جور میشه یا نه میگیم ساتودی، یا اگه چیز باشن جمع باشن سوودی. خب jeudi پنجشنبه c'est impossible. impossible یعنی غیر ممکنه. impossible. c'est impossible pour moi برای من impossible یعنی غیر ممکنه. بعد نگاه کنید بعد حرف اضافه هم حتما پرونو تونیک میتونی بیارین. اوکی. pour moi برای من. je ne suis pas libre من آزاد نیستم. alors mercredi خب چهارشنبه چی؟ اوکی. pour mercredi چهارشنبه. اوکی. on se retrouve où گفتم se retrouve یعنی پیدا کردن، دیدن، ملاقات کردن. او که اول سرش یه اکسان گراو باشه یعنی کجا هم دیگر رو ببینیم. au baratin tu sais le petit bar sympa توی baratin tu sais یعنی تو میدونی le petit bar یعنی یه بار کوچولو سمپا نایسه، یه مثلا بار کوچولو خیلی خوب و نایس و قشنگه. oui je connais آره میشناسم. connaître شناختنه. alors à 7h pour prendre un verre ساعت 7 برای prendre یعنی گرفتن، verre یعنی لیوان. اوکی. prendre un verre یعنی یه مثلا نوشیدنی برداریم، یه مشروبی برداریم. اوکی. et après و بعدش on va au resto شینوا. resto مخفف رستوران معنی همون رستوران. بعدش میریم به رستوران شینوا، رستوران چینی. le karaoké commence à 10h. karaoké ساعت چند شروع میشه؟ commence یعنی شروع شدن، شروع میشه ساعت 10. j'arrive à 8h. arrive یعنی مثل arrive تو انگلیسی یعنی میرسم. من میرسم ساعت چند میرسم؟ à 8h ساعت 8 میرسم. je dois من باید passer chez ma mère avant. passer یعنی رد بشم، ولی اینجا یعنی برم یه سری بزنم. chez ma mère
ش به معنی خونه یه شخص هستش. اوکی، پیش مامانم avant یعنی قبلش. اوکی، après یعنی بعد، avant یعنی قبل. پس این هر دو نظر زمانی هستن. اوکی، avant قبلش. اوکی، c'est pas grave یعنی مهم نیست، اشکالی نداره. اوکی، c'est pas grave یعنی مهم. on t'attend یعنی منتظرت میمونیم. attendre یعنی منتظر بودن. salut یعنی خداحافظ. خب حالا که این فایل صوتی رو گوش دادیم و با هم دیگه اینا بررسی کردیم، حالا اینا رو ببینید کدوم درسته کدوم غلطه. سه تانیا کی تلفن، یعنی این تانیا هستش که تلفن میکنه. اشتباهه. فو، بقیه بهش زنگ زدن. فرانسوا و کلوه سون des amis دو تانیا. پس اینا دوستای تانیا هستن. درسته، پس میشه فقه. les amis proposent یعنی دوستا پیشنهاد میدن این سختی ا تانیا، یه بیرون رفتن و یه مهمونی رو به تانیا پیشنهاد میدن. این درسته. فقه. تانیا est très disponible cette semaine. تانیا خیلی دیسپونیبل یعنی available، در دسترسه، برنامه‌اش آزاده. cette semaine این هفته خیلی برنامه‌اش آزاده. این اشتباهه. فو، دیدی که اکثر موقع میگفت یه برنامه دیگه دارن. تانیا et ses amis، تانیا و دوستاش فیکس ا راندوو این قرار ملاقات. اوکی، پس یه دونه راندوو رو فیکس کردن، یه به اصطلاح قرار ملاقات رو فیکس میکنن. درسته. فقه. خب اینجا هم ما یه سری اکتیویتی ها و یه سری مکان ها رو داریم، میخوام معنیشون رو بدونیم و ببینیم که کدومش درسته. اوکی، پور یعنی برای دانسه، برای رقصیدن. اون و میریم کجا میریم آن بوات، میریم به یک کلاب، مثلا دیسکو. اوکی، خب و بوات مخفف چی هسته؟ سولا سینیفی یعنی معنی دادن. معنی چه؟ الا دیسکوتک بوده، پس دیسکوتک شده بوات. اوکی، pour voir un film برای دیدن یه فیلم. on va au سینه منظور سینما بوده. اوکی، پس توی مکالمات روزمره به جای سینما میگن سینه. pour prendre un verre برای یه نوشیدنی خوردن، یه مشروب خوردن. on va dans un bar sympa به چی میریم توی بار. اوکی، و در واقع اینجا بوده dans un bar agréable. سمپا یعنی نایسه، قشنگه، محیطش خوبه. اگریبل هم یعنی به اصطلاح مطلوبه، خوشاینده. اوکی، و پور دینه برای غذا خوردن. اون و او سینه او رستو که رستو در واقع رستوران بوده. به حرفای اضافه‌اش هم دقت کنید. برای بار از دان استفاده کردیم، برای بوات از آن استفاده کردیم که در واقع مؤنث بوده، مثلا دیسکوتک. برای سینما و رستو و رستوران از او استفاده کردیم. او در واقع بوده لو دیگه که شده او. این هم دقت بکنید. پس تو مکالمات روزمره میتونید سینه و رستو استفاده بکنید، خیلی هم معمول هستش. خب برای این درس کافیه. طبق معمول یادتون نره که کانال منو سابسکرایب بکنید، به دوستاتون معرفی بکنید و نظراتتون رو تو قسمت کامنت برای من بذارید. موفق باشید.